توی این ویدیو بچه‌ها ما قراره در مورد خود پاور بی آی صحبت کنیم. یک معرفی ابزار پاور بی آی رو داشته باشیم، بعداً بریم با خود پاور بی آی دسکتاپ شروع کنیم به کار کردن و کلین زد کردن داده ها، ETL داده ها و ایجاد دیتا مدل و بعد آخرش هم ساخت گزارش‌های مدیریتی. البته هر کدوم از اینها رو من جلوتر براتون کامل براتون تشریح میکنم که هر بخشی چجوریه و چه قابلیتایی داره و چه زیر مجموعه‌ای داره که شما میتونید ازش استفاده کنید. بریم با هم دیگه در مورد پاور بی آی بیشتر اطلاعات به دست بیاریم. من امیر هنرمندم. بریم با همدیگه در مورد پاور بی آی اطلاعاتی رو به دست بیاریم. خب پاور بی آی یکی از محصولات شرکت مایکروسافته که از سال 2013 وارد بازار کار شده و خب تا الان به یک بلوغی رسیده که خیلی قابل اطمینان، باگ زیادی نداره. هر ماه هم فیچر ویژگی‌های جدیدی بهش اضافه میشه که میتونید توی خود وبسایت رسمی مایکروسافت پاور بی آی این بروزرسانی‌ها رو ببینید. اگر به هر دلیلی نتونستید، من هر سری که فیچر ویژگی جدیدی اضافه میشه تو کانال یوتیوب هم حتما براتون میذارم. میتونید از کانال یوتیوب من استفاده بکنید و ببینید این فیچر ویژگی هایی که اضافه شده چجوری میشه ازشون استفاده کرد. خب خود پاور بی آی الان در تقریبا چند سالی هست که به عنوان تاپ لیدر حوزه بیزینس اینتلیجنس داره معرفی میشه. خب به صورت کلی خود پاور بی آی توی دو تا بخش ارائه خدمات میده، به صورت کلود هستش و به صورت لوکال که آن پرامیس میشه. خب خود سرویس پاور بی آی برای استفاده شما میتونید با یک اکانت دانشجویی یا اکانت شرکتی، اینفوهای شرکتی میتونید لاگین بکنید. خب به صورت محدود یک کلودی رو بهتون میده که تستاتون رو انجام بدید. اما اگر میخواید تو سازمانتون استفاده بکنید، دو تا نسخه داره. پاور بی آی پرو که ما به ازای هر یوزر که چه تولید کننده داشبورد باشه چه بیننده داشبورد، شما باید یک هزینه ای رو انجام بدید که مرقوم به صرفه نیست. اگر شما تعداد یوزراتون بالا باشه این گزینه اصلا به درد سازمانتون نمیخوره. اما گزینه پریمیوم خب که خودش پی پی یو و SKU رو داخل دل خودش داره، شما میتونید با یک اکانت و لایسنس پاور بی آی پریمیوم گزارش ها رو یک نفر ایجاد بکنه و این یوزر ازش استفاده بکنه. کنار این لایسنس هایی که بچه ها میگیرید برای سازمانتون، خب اتفاقاتی میفته. تعداد لایسنس بهتون میده، از جمله پاور اتومیت، از جمله پاور اپس، از جمله مایکروسافت تیم که خیلی کارتون رو راحت تر میکنه، به اشتراک گذاریتون رو خیلی راحت تر میکنه. بخش لوکالش بچه‌ها دو تا لایسنس داره به اسم پریمیوم که حجم اطلاعات پردازشش دون رو مد نظر قرار داده. البته تو نسخه کلود هم بخش پردازش اطلاعات و حجم پردازش اطلاعات بسیار مهمه و شما باید خیلی حواستون به این موضوع باشه اگر بر اساس حجم اطلاعاتتون لایسنستون رو دریافت بکنید. خب پریمیوم توی بخش لوکال تقریبا میتونه بگیم 70 گیگ اطلاعات رو براتون پردازش میکنه ریل تایم و بهتون اجازه میده از کل منابع سرور ریسورس سرورتون استفاده بکنه و سرعت خیلی بالاتری داره و امنیت بالاتری داره. و نسخه بعدیش SA هست که مخفف SQL with Software Assurance هستش که مخفف SQL with Software Assurance، بالاترین لول لایسنسی که روی مبحث خود کلود و خود لوکال بهتون میده به عنوان SA هستش که قابلیت رو ماکسیموم هستش. پردازش اطلاعاتتون تا 542 ترابایت بالا میره. مدل SQL تون کاملا متفاوت میشه و سرعت فراخوانی و سرعت استفاده و تعداد استفاده از داشبورداتون فوق العاده میره بالا و از تمام ریسورس سرورتون به صورت کامل استفاده میکنه. خب
حالا بخشای مختلف خود پاور بی آی، نسخه‌های مختلفش رو بخوایم ببینیم، خب پاور بی آی دسکتاپ داره کاملا فریه، شما میتونید به صورت 100% رایگان ازش استفاده بکنید، چه مبحث خود کلودش باشه که پاور بی دسکتاپ معمولیه، چه ریپورت سرور باشه که پاور بی دسکتاپ ریپورت سرور. یه آرس خیلی مشکی کوچیک داره روی لوگوش که حتما اینو حواستون باشه. اگر دارید تو سازمانتون روی ریپورت سرور کار میکنید، نسخه ریپورت سرورتون با نسخه دسکتاپ آرس تون باید یک ورژن باشه، بالا یا پایین باشه. شما نمیتونید انتشار رو توی مبحث وب انجام بدید. پاور بی آی موبایل که باز هم کاملا رایگانه و شما میتونید به راحتی استفاده بکنید، و پاور بی آی سرویسی که خودش 2 تا بخش داشت که به صورت کلود و لوکال ارائه خدمات رو میداد. حالا بریم جلوتر، خود پاور بی آی رو ما همدیگه ببینیم. خود پاور بی آی دسکتاپ بخشای مختلفی داره، یعنی 2 تا نرم افزار تو قالب یک نرم افزار گنجونده شده که شما خیلی راحت میتونید هر کاری که میخواید روی دیتاتون انجام بدید رو بدون هیچ نرم افزار اضافی به راحتی انجام بدید. خب بخش اولش دیتایی که شما دارید از جمله فلت فایل ها، خب و دیتابیس های مختلف، فایل های مختلف، فرقی نمیکنه هر نوع فایلی داشته باشید، پاور بی به راحتی میتونه براتون فراخوانی کنه و بیاره توی خود پاور بی و اجازه بده روی دیتاتون کار بکنه. ETL داده ها رو تو بخش پاور کوئری خواهید داشت، ETL میکنید و بعدش میاد روی استپ دوم که میشه دیتا مدل. دیتا مدلتون میتونه به صورت فلت اسکیما، استار اسکیما و اسنوفلگ اسکیما باشه که هر کدوم بچه به صورت کاملا ریز جزئیات ما روش صحبت خواهیم کرد تو ویدیوهای بعدی. بخش ویژوالیزیشنته که خب شما میاد اون داده ها رو به صورت گرافیکی در میاد. خب بچه مدیر اعداد رو نمیتونن خیلی خوب درک بکنن، بهتره که ما، یعنی کاری که ما انجام میدیم اینه که میبریمشون سمت اینکه اینها رو گراف بکنیم که راحت‌تر بتونن ببینن و سریعتر تصمیم بگیرن و خب زمان تصمیم گیریشون رو کمتر کنیم. بچه‌ها نکته‌ای که وجود داره، پاور بی آی و ابزار بیزینس اینتلیجنس فرق نمی‌کنن، اینا ابزار تصمیم یارن، کمک میکنن به مدیرا که بتونن تصمیم بهتری بگیرن برای سازمانشون، یعنی یک سازمان دیتا دریون کامل. گود استپ بعدیش که استپ 4 میشه، خب پابلیشه. شما میتونید این گزارش ها رو پابلیش کنید توی خود اینترنت، یا به صورت دسکتاپی ببینه، یا به صورت بروزری یعنی در اصل ببینه، یا به صورت موبایل. و گزینه پنجم اکسس دادن، دسترسی دادن برای دیدن این اطلاعاته. بریم یه ذره عمیق‌تر بشیم تو این حوزه. بخش دیتا ایمپورتینگ بچه هم بخش پاور کوئریه. خب ایمپورت اکسل فایل دارید، توی کانکت تو دیتابیس ها رو دارید، فرقی نمیکنه، میتونید اطلاعات از وبسایت بگیرید. API دارید، میتونید از API ها استفاده بکنید. فایل جیسون اگر دارید خیلی راحت تر میتونید تو پاور بی بخونید. میتونید به کلود استوریج ها، سرویس هایی که به صورت کلود ارائه خدمات میدن وصل بشید و به گوگل شید. محدودیتی ندارید، ما اینو توی نرم افزار ببینیم هر کدوم از اینها شما حتی اگر دیتابیس های اوراکلی داشته باشید، دیتابیس های مونگو داشته باشید، به راحتی پاور بی میتونه بهش وصل بشه و اطلاعاتتون رو واکشی کنه و بهتون اجازه رو بده که رو دیتا ها کار بکنید. و جالب اینه که همین دیتا رو یک جا براتون اینتگریت میکنه و شما این قابلیت رو دارید که با چه فایل اکسل باشه، چون بعضی از پروژه بچه هستن که فایل اکسل دارن، دیتابیس های مختلف دارن، همه رو بهتون این قابلیت رو میده که یک جا اینتگریتش بکنید و شروع کنید کار کردن، ساخت داشبوردهای مدیریتی. بخش دیتا مدل رو دارید بچه ها. خب بخش دیتا مدل یکی از گزینه‌های فوق‌العاده‌ایه که به شما یا به صورت فلت، یا به صورت استار، یا به صورت اسنوفلگ اسکیمایی که بهتون قابلیت رو میده که اطلاعات رو با یک کلید مشترک با هم دیگه ارتباط بدید و بتونید از این ارتباط استفاده بکنید و یک دید 360 درجه کامل روی دیتاهاتون داشته باشید که بتونید داشبورداتون رو
ارائه بدیم. حالا بخش ویژوالیزیشنش هست بچه. بخش ویژوالیزیشن خب شما انواع چارت رو دارید، لاین چارت رو دارید، اریا چارت رو دارید، بار چارت، باکس پلات و هیستوگرام. البته یک دنیا از بخش ویژوالیزیشن وجود داره که شما میتونید ویژوال های کاستومایز شده ای که دیولپرهای دیگه روش کار کردن به راحتی استفاده کنید به صورت فری. البته بعضیشون خب در اون پرداختی دارن، یعنی برای استفاده از تمام ویژگی‌هاشون باید هزینه‌ای رو پرداخت بکنید. خود پاور بی آی بچه‌ها تو این بخش‌ها بهتون کمک میکنه. پاور بی آی بخش اولش که شما دیتا رو وارد میکنید، میرید برای ETL داده هاتون، کلینزت کردن داده هاتون. خب اونجا ابزارهایی وجود داره که خیلی راحت میتونید داده هاتون رو ETL بکنید. خب ETL هم که مخفف Extract Transform Load هستش. میارید مدل داده ای رو ایجاد میکنید، یا به صورت فلت یا به صورت استار یا به صورت اسنوفلک هست که بهتون قابلیت میده که با کل جداول با یک کلید، یک پرایمری کی مشترک اطلاعات رو به هم وصل بکنید، ارتباط رو ایجاد بکنید که بتونید از کل اطلاعات جداول استفاده بکنید. و قدم آخرش ویژوالیزیشنه که شما میرید یک داشبورد خیلی تحلیلی میسازید و اونو به اشتراک میذارید، حالا یا به صورت وب یا به صورت یعنی کلودش که به صورت پاور بی سرویس میشه بخش کلودش، یا به صورت لوکاله. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.